ضرب المثل و مقالهای یهودی. بدبختی آن است که گوشها نشنیده و دهان گفتن گیرد. کمبخلی عیب نیست، ولی باعث افتخار هم نیست. از آتش احتیاط باش و به آب باور نکن. به شرافت کلاه می داند که کله دارد. خدا مرد را آفرید و استراحت کرد، اما چون زن را آفرید آرامی را همه از دست دادند. از گذشتن به پیش بوز اسب را از قفایش و آدم ابله را از چار طرفش بترس. از آب آرام سگ آرام و دشمن آرام بترس. عشق زود به نکاح انجام یافته به طلاق می برد. به چشم عاشق حتی غاز فرشته می نماید. به سوی زن تنها زنان قیمت بها را پرتافتن ممکن است. در هر یک عروس ذره از خوشدامن هست. در جستجوی کلچه نان را از دست مده. جنگ باطلاق عظیم است که به آن در آمدن آسان و برآمدن مشکل است. همه آدمان برابرند، اما از روی زمین نه، در زیر زمین. ابله همیشه مغرور است. انسان گناه می کند، اما خروس را می کشند.